هممون شنیدیم از امام صادق علیه السلام اون دستورالعملی که فرمودید اینه که چه کنیم رجعت رو و اون دوران عجیب رو درک کنیم. امام صادق علیه السلام فرمود که اگر کسی 40 صبح دعای عهد رو بخونه، من دعا الله بهذا العهد 40 صباحا، 40 صبح خدا رو با این دعای عهد بخونه، این از یاران مهدی ما خواهد بود و اگر از دنیا رفت و ظهور رو درک نکرد رو برمیگردونه. چه خوب. این روایت وعده است که از طرف امام صادق ما داده شده و اما و بسیاری از بزرگان و خوبان ما مداومت داشتن. خدا رحمت کنه امام راحل عظیم الشأن، آخر عمرش تو بیمارستانی بود، کنار بسترش مفاتیحی که بود، کاغذی لای مفاتیح همین قسمت دعای عهد بود که حالا معلوم نیست چندمین دوره 40 بود که این بزرگوار گرفته بود که اگه آدم 40 روز بتونه صبح این دعا رو بخونه. صبح یعنی که بعد از نماز صبح اون مقداری که صبح تلقی بشه، معمولا دیگه تا ساعت 7 تا 8 صبح ما تلقی میکنیم، بعدش دیگه میگیم چاشت. اون موقع که دیگه اول وقت بله اول معمولا صبح هرچی بهتر زودتر بهتر. اون تا نکته مهم اینه، امام صادق فرمود اگر کسی 40 صبح این دعا رو بخونه، نه فقط الفاظش رو قرائت بکنه. ببینید گاهی موقع ها بعضی فقط الفاظ رو قرائت میکنن، این که خیلی کاری نیست که در مقابلش اون نتیجه و اثر سنگین رو داشته باشه، بلکه مقصود اینه 40 صبح یک 40 که یک ترم تکاملی نفس 40 روز در روایت داره که یک دوره رشده. 40 خب یک 40 روزی عهد ببنده و تو این 40 روز بر عهد خودش بایسته. یعنی همونی که با تو خود این دعای عهد میگیم اللهم انی اجدد له فی صبیحه یوم هذا و ما عشت من ایامی عهدا و عقدا و بیعتا لا اهول عنها ولا ازول ابدا. خدای من امروز صبح و تا هر وقت زنده هستم تجدید عهد میکنم با امامم، پاشم وایسادم در طول روز یاد اون عهد باشی. اون عهد چیه؟ اون عهد تو زیارت سرداب مقدس معنا شده و هو عهدی الیک و میثاقی لدیک فابذل نفسی و مالی و اهلی و ولدی و جمیع ما خولنی ربی. اون عهدی که باید پاش وایسیم 40 روز این هستش که تمام سرمایه هامون رو در خدمت اماممون قرار بدیم. یعنی کاری رو مهمتر از کار اماممون ندونیم، نه اینکه فقط غافل نباشیم، اون که معلومه، مهمترین کار زندگیمون رو او بدونیم، نه تلاش شد اگه نشد. این 40 روز تو این عهد بودن شخص رو لایق میکنه برای ظهور و اگه ظهور رو درک نکرد برای رجعت.